امروز میخوایم هوش مصنوعی کیمی K3 رو امتحان کنیم، ببینیم کجاها میشه ازش استفاده کرد، چند تا تست ازش بگیریم و مقایسش کنیم با کلاد فیبل 5. اگه آماده این شروع کنیم. خب قبل از هر چیز حتما این ویدیو رو تا انتها ببینید، چون انتهای ویدیو یک جایزه خیلی خوب براتون دارم. من قرار بود این ویدیو رو 2 روز پیش ضبط کنم، اما به دلایلی که یکم جلوتر بهتون میگم 2 روز تأخیر افتاد توش و رسید به امروز. خب کیمی کیس چند روز پیش منتشر شد، خیلی سر صدا کرد، همه جا در موردش دارن صحبت میکنن که چقدر خوبه، چقدر قویه. ولی خب همونطور که اگه با من آشنایی دارید، من خیلی اعتمادی به بنچمارک ها ندارم و سعی میکنم همیشه خودم یه سری تست رو انجام بدم تا ببینم توی پروژه و توی کار به چه صورت عمل میکنه. خب برای دسترسی به این هوش مصنوعی میتونید وارد این سایت بشین، kimi.com. لینکش رو پایین داخل توضیحات میذارم. اگر اکانت ندارید میتونید یه اکانت رایگان بسازید و مدل K3 رو امتحان کنید و تستش کنید. یه چیز خیلی جالب که در مورد این هوش مصنوعی هستش اینه که کیمی هوش مصنوعی اوپن سورسه. البته هنوز اون بخش اوپن سورسش رو منتشر نکردم، به زودی قرار منتشر کنن، ولی من یادمه که کیمی 2.5 رو اگه اشتباه نکنم، البته اون هم حجم زیادی داشت و به راحتی روی کامپیوترهایی که ما تو خونه داریم قابل اجرا نبود. حتما این ورژنش خیلی سنگین تر باید باشه، ولی اوپن سورس و امکانش هست که ما بتونیم هوش مصنوعی رو دانلود کنیم و روی کامپیوتر فوق العاده قوی اجراش کنیم. برای اینکه بتونم این تستا رو امروز انجام بدم، من ورژن اولیه کیمی رو تهیه کردم که ماهی $19 هستش و برای اینکه رو کامپیوترمون بتونیم کیمی کد رو اجرا کنیم 2 تا راه داریم: یا از طریق ترمینال دانلودش کنیم و اینستالش کنیم که من اون مسیر رو نمیرم چون از فضاش خیلی خوشم نمیاد، یا روی نرم افزارهایی که برای کد نویسی هستش اونجا بازش کنیم. که اگه با من آشنایی داشته باشید یا ویدیو قبلی رو دیده باشید، من از ویژوال استودیو کد استفاده میکنم که رایگان هستش و میتونید دانلودش کنید، نصبش کنید و یک فضای خب بکم جالبی داره. فایل ها رو میتونیم داخل همین صفحه ببینیم، میتونیم فایل ها رو همینجا خیلیشو باز کنیم و داخل فایل ها رو ببینیم و صفحه‌های چت مختلف رو داریم. داخل این صفحه که میبینید من 3 تا هوش مصنوعی رو همزمان باز دارم که در واقع این قسمت برای تست کردن هوش مصنوعی مختلفه. که سمت چپ در واقع کیمی رو دارم که برای نصبش خیلی راحت بود. اینجا این قسمت اکستنشن ها هستش و اگه بیایم اینجا و فقط بنویسیم کیمی کد اول میاد و من کمی صفحه رو بازترش بکنم. اینجا هستش و میشه اینستالش کرد و ازش استفاده کرد. بعد که اینستال بکنیم ازمون میخواد که در واقع لاگین بشیم داخل اکانتمون. فکر میکنم اگه اشتباه نکنم برای اینکه بشه از کیمی کد استفاده کرد باید اکانت پولی داشت، ولی اگه نخوایم از کیمی کد استفاده کنیم و از روی سایت اون تسک هایی که داریم رو ران بکنیم یا درخواست هایی که داریم رو براش بفرستیم، اینجا هم میتونه برای ما فایل ها رو بسازه و بعد ما دانلودش بکنیم. خب من اینجا در واقع سمت چپ کیمی رو دارم، وسط کلاد رو داریم و سمت راست کودکس که مربوط به چت جی پی تی هستش رو داریم. خب تست اولی که من انجام دادم، تست های مختلفیه تو زمین های مختلفه. تست اولی که انجام دادم میخواستم ببینم توانایی ساخت آبجکت های سه‌بعدیش به چه صورت هستش. برای همین کیمی و فیبل 5 رو هر دو رو متصل کردم به نرم افزار بلندر که برای تولید آبجکت های سه‌بعدی هستش. اینجا پرامپت رو میبینید که نوشتم use blender mcp at this address localhost، شمارش رو نوشتم make a functional and realistic jet engine. ازش خواستم یه موتور جت بسازه، ببینیم به چه صورته. خب یه مدتی روش کار کرد و بخوام دقیق بهتون بگم کیمی نتیجه کارش خوبه، بد نیستش، اما بزرگترین مشکلی که داره اینه که خیلی زمان میبره برای اینکه یک تسکی رو انجام بده. حتی اگه اینجا بیایم بعضی از بنچمارک ها رو ببینیم،
مثلا لحاظ هوش میبینیم که تو ستای اوله، در واقع اولی فیبل 5 بعد جی پی تی 56 و سومی کیمی کیسه هستش. اما تو زمینه سرعت اگه ببینیم اصلا توی 10 تا اول نیستش. و تو زمینه هزینه هم اگه بخوایم دقت کنیم هزینهش خیلی زیاد نیست، خیلی نزدیک به جی پی تی 56 و در مقایسه با فیبل 5 تقریبا 2.5 برابر کیمی کیسه یا جی پی تی 56 هزینه داره. خب برگردیم به تستی که داشتیم. اینجا یه مقدار طول کشید و در نهایت این کار رو انجام داد. من بعدتر ازش خواستم که متریال بده به این موتور جتی که ساخته و یه ویدئویی هم درست کنه براش. خب من بلندر رو اینستال کردم. اگر بخواید بدونید که چطوری این در واقع کیمی رو من به بلندر وصل کردم، اگه سرچ بکنید یا از هر هوش مصنوعی بپرسین راه مراحل نصبش رو بهتون میگه. داخل ادیت که بیان پریفرنسز، اینجا MCP رو داریم که ما از طریق MCP میتونیم هر هوش مصنوعی رو به هر نرم افزاری که آپشن یا قابلیت MCP داره وصلش کنیم. من هیچی رو تو این صفحه نساختم. همه چیزایی که اینجا میبینید رو کیمی ساختش، نورهایی که گذاشته، بک‌گراندی که داره، دوربینی که گذاشته، همه رو که کیمی ساخته. و من یکم بیام جلوتر و پلی بکنم، حتی انیمیشنش رو هم کیمی ساخته و از این ور هم میتونیم ببینیم با تمام جزئیاتی که داره و خب خیلی جالب بودش. یه سری عکس و ویدیو هم برای ما آماده کرده که اگه بخوایم ویدیوش رو پلی بکنیم اینجا، این در واقع ویدیوش هست که یه مقدار متریال داده و چیز از این. نتیجهش خیلی خوبه و من از بیشتر از حد انتظاریه که من ازش داشتم. حالا بریم ببینیم فیبل 5 چی ساخته. من اینجا فیبل 5 رو هم امتحان کردم و اگه اینجا بازش بکنم، خب این نتیجه فیبل 5 یه مقدار تفاوت داره نسبت به چیزی که کیمی ساخته همونطور که میبینید، ولی این هم چیز جالبی شده. من اگه پلی بکنم، اینجا دوربین رو هم برای ما تقریبا انیمیت کرده که دور در واقع این موتور جت میچرخه و بریم ویدیوش هم ببینیم. خب این ویدیویی که فیبل 5 برای ما آماده کرده که خب جالبه برای اینکه در واقع برای چیزی که ما هیچ کاری براش انجام ندادیم خیلی نتیجه جالبی هستش. حتی این پشتش رو هم میبینید که متریالش و اون تکستیرش مقدار فرق میکنه. خب پس تا اینجا توی این تست کیمی کیسه و فیبل 5 به شدت به هم نزدیک بودن. بریم سراغ تست بعدی. یه چیزی هم من فراموش کردم بگم در مورد تست قبلی. حدود 5,300,000 توکن مصرف کرده کیمی که خب کم نیستش و من برای اینکه بتونم این تسک رو کامل کنم، در واقع یه دور اون یوزیج اولی که داشتم مصرف شد، خوردم به لیمیتش، چند ساعت صبر کردم و بعد دوباره ادامه دادم. بریم سراغ تست بعدی که تست بعدی در واقع اینجا بازی پونگ هستش که توی ویدیوهای قبلی هم چندین بار تستش کردیم و اینجا هم یه مقدار زمان برد. 3,200,000 توکن مصرف شد و در واقع پرامپتی که من اینجا براش نوشتم همون پرامپتی که قبلا هم تو ویدیوی قبلی استفاده کردیم. این پرامپتی هستش که من استفاده کردم. اینجا ازش خواستم یک بازی پانگ خیلی کامل و جذاب برام درست کنه، کیفیت بالا، صدا داشته باشه، آهنگ داشته باشه و یه سری توضیحات بیشتر دادم که چه مدلی نمیخوام باشه و چطور دوست دارم باشه و بهش گفتم که تو چه فولدری برای من روی کامپیوترم بسازه و ادامه داد. خب حالا بیایم اینجا بازی رو تستش کنیم. این نتیجه کار کیمی کیسه هستش. 6 تا لول داره. من خورد یه مقدار بازی میکنم و از هر لول یه تیکه رو نشونتون میدم. برای اینکه خیلی اذیت نشم روی حالت خیلی آسونش میذارم. فکر کنم فقط با ماوس هم میتونم تکونش بدم و خب هوش در واقع چیزی که ساخته به عنوان بات خوب هستش. قرار من امتیاز بگیرم، اون امتیاز گرفت.
یه سری توانایی هم برای ما گذاشته که مثلا اگه من اسپیس رو نگه دارم و توپ بهش برخورد کنه با سرعت بیشتری در واقع پرتاب میشه و همونطور که میبینید من دارم از این بات میبازم با اینکه روی حالت خیلی آسونش هست. خب موفق شدیم یه امتیاز بگیریم. همونطور که میبینید همونجوری که داریم بازی میکنیم هی توانایی مختلفی اینجا لود میشه. مثلا اینجا یه پورتالیه که اگه وارد یکیشون بشه از اون یکی در میاد و این توانایی مختلف رو هی وسط بازی میاره و جذابه. مثلا این یک حالتیه که بردیم. خب یه چیز جالبی که خیلی من دوست داشتم این بود که ما هر مرحله رو که میبریم یه سری یه اجازه‌ای به ما میده که یه سری امکانات جدید بگیریم. مثلا فرض کنید من میتونم این دیوار رو انتخاب کنم که نمیدونم چیکار میکنه. احتمالا وسط بازی جاهای پشت سر ما دیوار دفاعی میاره. 2 تا شد. الان مثلا اینجا یه سری موانع جدید آوردش. یه باگی که تو این بازی هستش این جهت پرتاب توپه که اگه این حالت اتفاق براش بیفته باید مدت ها بشینیم تا توپ به دستمون برسه. خب رفتیم لول بعدی. اینجا چی رو بگیریم؟ هرچی میریم جلوتر هم بازی پیچیده تر و سخت‌تر میشه و 6 تا لول برای ما گذاشته. افکت خیلی جالبی داره. گیم پلی خیلی جالبی ساخته در واقع، با اینکه من توضیحات خاصی بهش ندادم. مثلا یه قابلیت گذاشته که تصویر مثلا حالت گلیچی پیدا میکنه و انگار هی قطع و وصل میشه. دیوار وسط راه مثلا یا موانع مختلفی وسط راه میذاره. خب خوردیم به اون باگی که زاویه توپ یه جوریه که باید حالا منتظر بشیم تا توپ به دستمون برسه. حالا بریم چیزی که فیبل 5 قبلا بر ما ساخته بود رو هم ببینیم. در واقع فیبل 5 برای ما لول ها رو گذاشته و ما میتونیم تو لول ها هم انتخاب بکنیم. بریم سراغ لول آخرش که لول 8ش هست و در واقع گیم پلی خیلی جالبی داره. چیز نتیجه کار فیبل 5 توی این مرحله در واقع برای ما یک غول مرحله آخر گذاشته که به شدت قویه. من که تا حالا نتونستم مثلا ازش امتیاز بگیرم و خب خیلی سخته و همونطور که می‌بینی یه سری قابلیت‌های عجیب غریبی هم اینجا هستش که خیلی جالبه. در کل بخوام کوچیک شد. در کل بخوام نظرم بگم، هر دوی این هوش مصنوعی چه فیبل 5 چه کیمی هر دو نتیجه خیلی خوبی توی این تست داشتن و بازی خلاقانه‌ای درست کردن. حجم باگ خیلی کمی داره و نتیجهش هم خیلی چیز جذابیه. خب بریم سراغ تست بعدی. تست بعدی هم یه بازی جالبیه، یه بازی دو بعدیه که من میخواستم یه مقدار بیشتر اینا رو تحت فشار بذارم، این هوش مصنوعی، و یک بازی خیلی خاصی بهشون بدم از بازی‌های قدیمی که برای ما بسازن. ساخت این بازی 5 میلیون توکن مصرف کرده برای کیمی کیس. بازی علایالدین هستش، علایالدین دو بعدی، و این پرامپتی هستش که من اینجا نوشتم، آدرس رو دادم که کجا برای من بسازه و این بازی رو ازش خواستم که یک لول از بازی علایالدین بسازه، علایالدین دو بعدی. بازی خوبی باشه، انیمیشن داشته باشه، افکت داشته باشه، صدا و موسیقی داشته باشه. این کار رو انجام داده و نتیجهش رو اینجا میتونیم ببینیم. این نتیجه کار کیمی هستش. خب بریم ببینیم چطوریه. حتی آهنگش هم یه آهنگ حالت علایالدینی داره. ما اینجا میتونستیم فکر کنم با سی با سی میتونیم سیب پرت کنیم و با ایکس شمشیر بزنیم و چک پوینت هم برای ما گذاشته. ما اگه بمیریم از این چک پوینت میریم. خیلی جالبه.
همونطور که می‌بینید توی یک پرامپت بازی جالبی بر ما ساخته و جذاب سرگرم کننده است. من چند بار بازی کردم. علاوه گرافیکی خب چیز خیلی خاصی نیستش، ولی به هر حال تونسته با یک پرامپت یه بازی جذاب به ما بده، یه لول، و این کل چیزی بود که ساخته. حالا بریم نتیجه کار فیبل 5 رو هم ببینیم که اگه اشتباه نکنم اینجاست. ولی فیبل 5 رو من هم به همین شکل یه دونه پرامپت بهش دادم و بعد نتیجه رو نگه داشتم و بعد میخواستم ببینم اگه باهاش ادامه بدم و خیلی روش کار کنم به چه صورته. خب این نتیجه در واقع کار فیبل 5 توی یک پرامپت هستش، دقیقاً برابر با چیزی که ما از کیمی کیسه خواستیم. همونطور که می‌بینید خیلی شباهت داره به چیزی که در واقع کیمی ساخته. یه سری فیچرهای دیگه داره، مثلا پرنده هم گذاشته. ولی به همون شکل چک پوینت داره و انمی های مختلف داره. پرنده ها خیلی رد کردنشون کار چالشی. نتونستم بزنم. خب ادامه بدیم و این هم در واقع اون یک لولیه که فیبل 5 ساخته. حالا من این چت رو خیلی ادامه دادم، ازش خواستم که لولای بیشتری بسازه و یه کار جالبی که تونستم انجام بدم اینه که من قبلا یه نرم افزاری ساختم به نام رنگی برای تولید محتوای عکس و ویدیو که این اون نرم افزار هستش در واقع. و یه کاری که انجام دادم، یه سیستمی توی این نرم افزار گذاشتم، هم MCP داره که در واقع هوش مصنوعی ها بتونن به این نرم افزار وصل بشن و خودشون محتوا تولید کنن. یه سیستمی هم براش گذاشتم برای تولید در واقع این عکسایی که برای ویدیو گیم لازمه و خودش در واقع این عکس‌ها رو تولید کرد برای فریم‌های مختلف، انیمیشن‌های مختلف، و بعد خودش هر کدوم رو برش زد، کات کرد و به صورت فایل جدا گذاشت و الان ما میتونیم ازش استفاده کنیم. خب اینم نتیجه فیبل 5 بعد از مثلا یه ساعت و نیم چت کردن با فیبل و هول دادنش. تمام عکس ها یا دیزاین های خاصی که میبینید همش رو از طریق MCP رنگی ساخته. 5 تا لول برام گذاشته. حالا من یکی دو تاشو براتون بازی میکنم. این لول یکش هست که میبینید خیلی کامل تره و طرح‌ها خیلی جالب تر شده. خیلی پرفکت نیستش، اما برای اینکه تو یه ساعت یه همچین چیزی با هوش مصنوعی بسازیم خب خیلی جالبه دیگه. البته میشه مثلا خب یه سری از این طرح‌ها رو که مثلا دوست نداریم یا راضی نبودیم و دوباره بگیم بسازه برامون یا تغییرات جزئی برامون بده که بهترش کنه. خب این لول یکش بود و جالبه که تو لول‌های مختلف خب خیلی اتفاق جالبی میفته. بریم جلوتر. مثلا این لول اینجا رو داریم که فضاش مقدار متفاوت تر شده. تیراندازم گذاشته که دور تیر میزنه. خب باختیم. حالا دوباره از چک پوینت دوباره ادامه بدیم. خب این لول در واقع اون غول مرحله آخرشه که اونم بهتون نشون بدم، جالب هستش.
مار هم توی این چیزی که فیبل برای ما ساخته گذاشته. در واقع اون پولش هست و یه سری قلق داره، یه سری کار انجام میده، بعد میاد پایین که قابل ضربه زدن میشه. به همین شکل هستش و اینو ادامه میدیم تا بازی رو ببریم. خب اینم از این بازی. تا اینجا 3 تا تست انجام دادیم که کیمی نتایج خیلی خوبی داشته، خیلی نزدیک به فیبل 5 بوده. خب بریم سراغ تست بعدی. تست بعدی در رابطه با یک فروشگاه آنلاین هستش که اینجا پرامپتی که من براش نوشتم گفتم یه فروشگاه آنلاین در رابطه با محصولات دیجیتال و محصولات الکترونیکی در واقع بر ما درست کن و که از جنگو استفاده کرده باشی، صفحه ادمین داشته باشه، ما بتونیم مثلا محصول بسازیم، دسته‌بندی بذاریم، عکساشون رو آپلود کنیم و چیزایی از این قبیل و فولدرش رو هم اینجا براش نوشتم و برای اینکه اجراش کنیم باید این کد رو داخل ترمینال ران کنیم که من ران کردم و اینجا در واقع نتیجهش رو میتونیم ببینیم. و این وبسایتی که برای ما ساخته با اینکه تو چند تا مثال قبلی خیلی به فیبل نزدیک بود، اما توی این مثال خیلی مبتدی عمل کرده. سایت خوبیه، سایت نسبتا کاملیه و من اینجا مثلا اکانت خودم رو میتونم ببینم، اوردرایی که داشتم میتونم ببینم. مثلا این که الان میبینی فوتر اومده بالا و ما یه فضای خالی این پایین داریم، اینا اشتباهاتیه که خیلی مبتدیه و از کیمی توی زمینه وبسایت خیلی بیشتر انتظار داشتم. و اگه بنچمارک هایی که اینجا هستش رو ببینیم، مثلا توی زمینه تکست کیمی کیسه اینجا هست شماره 9، اما توی زمینه وب دیولپمنت توی سایت arena.ai اول گذاشتنش با اختلاف زیاد از فیبل، ولی نتیجه‌ای که اینجا من دارم میبینم خیلی برای من ضعیف بود و من انتظار خیلی بیشتری از فیبل داشتم. تو ویدیوهای قبلی خیلی انتظار بیشتری از کیمی کیسه داشتم. تو ویدیوهای قبلی که من از فیبل 5 استفاده کردم و فروشگاه‌های آنلاین ساختیم، خیلی نتیجه خوبی به ما داده، خیلی نتیجه قوی تری داده و ما اگه بخوایم قسمت ادمینش رو ببینیم باید در واقع وارد این آدرس بشیم و یک کاستوم ادمین پنل برای ما گذاشته که بتونیم مثلا یه محصولات رو ببینیم، اوورویو رو ببینیم، تعداد سفارش ها رو ببینیم، تعداد مشتری ها رو ببینیم، با یه سری دیتا و اطلاعات دمو در واقع برای ما گذاشته. ببینید نتیجه کار خوبه ها، ولی در مقایسه با فیبل 5 میتونم بگم فیبل 5 خیلی خیلی بهتره. حتما ویدیوهای قبلی رو ببینید. مثلا این ویدیو رو میتونید نگاه کنید، داخل این من نشون دادم از فیبل 5 چجوری استفاده کردم برای ساخت فروشگاه آنلاین. خب بریم سراغ تست بعدی. این تست هم البته این توکن خیلی کمی مصرف کرده، 174,000 تا توکن فقط مصرف کرده. تست بعدی رو من موفق نشدم انجام بدم. راستش من ازش خواسته بودم که یک اپ iOS آموزشی برای ما درست کنه که مادرن و مینیمال و دوستانه باشه، استایلش برای بچه ها باشه که فیزیک و شیمی بتونیم بهشون یاد بدیم و صحبت‌های مباحث ابتدایی و پایه‌ای فیزیک و شیمی رو بتونیم از طریق این اپ به بچه‌ها آموزش بدیم. میتونی از اپ دالینگو یه مقدار الهام بگیری و یه چیزی تو اون مایه‌ها برام درست کنی. من این پرامپت رو در واقع دیشب فرستادم، الان ساعت 8 شبه. من این رو دیشب تقریبا همین ساعت‌ها براش فرستادم، همونطور که این می‌بینید انجام داد، گیر کرد، کانتینیو نوشتم، بعد دوباره نفهمیدم چی شد، دوباره گیر کردش. و یه چیز بدی هم که داره توی این در واقع اکستنشنی که ما اینجا داریم، خیلی مشخص نیست که داره کار انجام میده یا تموم شده یا فیل شده، خیلی اینش مشخص نیست، برای همین آدم متوجه نمیشه که داره کار میکنه یا نه. همونطور که میبینید دوباره یه جای دیگه نوشتم کانتینیو پلیز، کانتینیو و سرشار از کانتینیو های مختلف و در نهایت اینا رو من تو زمانهای مختلف نوشتم. هنوز میبینید این چند ساعت پیش در واقع من خوردم به اون لیمیتش و هنوز لیمیتش بر من نرفته که بتونم ادامه بدم.
متاسفانه به همین دلایل نتونستم نتیجه این در واقع تست رو ازش بگیرم، اما نتیجهش رو توی فیبل 5 داریم. من اینجا همون پرامپت رو در واقع برای فیبل فرستادم و این رو امروز چند ساعت پیش فرستادم. فکر میکنم حدوداً 15 تا 20 دقیقه طول کشید و برام نتیجه رو کامل کردش و روی کامپیوتر ران کرد. البته من گوشیم رو همینجا دارم، اینجا هم براتون تستش میکنم. خب اگه بیایم اینجا، در واقع این اون اپیه که برای ما ساخته. البته یه چیزی بگم، داخل این در واقع سیمولیتور که اپ های گوشی رو نشون میده، یه جاهای یه سری چیزا ممکنه درست در نیاد، مخصوصا یه سری ایموجی ها که روی گوشی درست باشه. خب کانتینیو رو بزنیم. What should I call you؟ پویا. چرا عوض میکنی؟ کانتینیو. خب اینجا در واقع این همون ایموجیایی که گفتم که آواتار رو در واقع نمیتونیم ببینیم ولی روی گوشی احتمالاً باید بتونیم. حالا بعد روی گوشی هم بهتون نشون میدم. خب من سنم ازم پرسیده، 12 تا 13 سالمه و بریم برای شروع. خب یک مپ جالب برای ما اینجا ساخته که خیلی از لولاش قفله و شیمی رو اینور داریم، اینورم فیزیک رو داریم. خب بریم برای اولی. یه اسمی داده، یه سری توضیحات داده، یه سوال اینجا از ما پرسیده، جواب بدیم. کار میکنه. ضربه زدن مثلا به یه توپ های نیرو محسوب میشه. برای بچه میتونه خیلی جالب باشه، یا خیلی راحت از این مثالا بتونه اون ماهیت آموزشی رو دریافت کنه، اون اطلاعات رو بتونه خیلی راحت بفهمه. خب من سوالا رو همینجور دونه جواب میدم تا ببینیم به کجا میرسیم. از فونتی هم که استفاده کرده و استایلی که استفاده کرده خیلی جذاب، مخصوصا هم خیلی دوستانه است، هم برای بچه ها میتونه جذاب تر باشه. خب اینجا ما باید اینا رو با هم مچ کنیم. فکر کنم این دوتا با هم باشه، این باید این شکلی و این شکلی باشه. خیلی جالبه. خب تمام جونامون یا اون قلبامون حفظ شده، 100% امتیاز هم گرفتیم. لول بعدی باز شد. شیمیش هم اینجا هستش. در واقع درس کوچیک تو اون لول اول میده و بعد ادامه میده. خب بریم همین رو من روی گوشی هم تست کنم. من این رو هم فراموش کردم بگم که این اپ توسط فیبل 5 ساخته نشده. چیزی که ما دیدیم توسط اوپوس 4 و 8 ساخته شد. دلیلش این بودش که من خیلی از لیمیت فیبل 5 هم استفاده کردم و حجم زیادی برای من نمونده بود. خب من اپ رو روی گوشی ران کردم و بریم ببینیم توی گوشی چجوری هستش و آیا اون ایرادات و اشکالات رو داره یا نه. پویا کانتینیو. خب اینجا اون ایموجی در واقع لود شدش. خب جالبه، برای بچه میتونه در واقع اون ایموجی که دوست داره رو انتخاب کنه. خب بریم مثلا حالا دفعه سن رو بیاریم پایین تر و حالت نرمال رو بزنیم. خب اینجا ببینید هم اکثر اون چیزایی که داخل کامپیوتر لود نمیشد اینجا داره لود میشه. حالا بیایم بریم شیمی رو ببینیم به چه صورته. حتی آیکونش رو هم یا اون ایموجیش هم برای ما اینجا گذاشته که مثلا کدوم یکی گاز هستش. خب مچ کنیم اینا رو. شیر مایه، آیس کیوب سالید، استیم گازه. جامد شکل ثابت خودش رو داره. مایه شکل ظرف رو میگیره و تمام. خب این مرحله رو هم انجام دادیم. مرحله بعدی برام باز شد. حالا اینجا در رابطه با مثلا ذوب شدن و یخ زدن صحبت کرده و کویت کنیم. خب خیلی جالب بود. اوپوس 4.8 با اینکه خب از فیبل 5 پایین تر هستش، چنین نتیجه خوبی برای ما توی 15-20 دقیقه ساخت. نتیجه خیلی جذاب بود برای من. خب این تستایی بود که من اینجا میخواستم توی این ویدیو براتون انجام بدم. البته دوست داشتم تستای خیلی بیشتری انجام بدم، ولی این توی این 2 روز با سرعتی که کیمی داره بیشتر از این نتونستم تستی آماده کنم. از اون طرفم نمیخواستم خیلی زمان بگذره که طول بکشه این ویدیو رو بدیم بیرون. پس نتیجه اگه بخوایم بگیریم، کیمی توانایی خوبی داره. حالا توی سری از زمینه ها
مثل ویدیو گیم تواناییش بهتر بود، توی وبسایت یکم ضعیف‌تر بود، نتیجهش رو توی اپ نتونستیم ببینیم به چه صورته. به هر حال لحاظ توانایی خوبی داره، باهوشه، اما متاسفانه سرعتش خیلی کمه و توی کار سرعت خب خیلی مهمه. من اگه بتونم یک محصولی رو توی یک زمان خیلی کوتاهی آماده کنم، خب به جای که مثلا 3 روز براش زحمت بکشم و انرژی من رو بگیره، خب خیلی بهتره. درسته که کیمی هزینه خیلی کمتری داره نسبت به کلاد فیبل 5، اما من شخصا برای بیزنس، چون هم توانایی کلاد بیشتره، مهارت بیشتری داره، هوش بهتری داره و از طرفی سرعت خیلی بیشتری داره، ترجیح من اینه که از کلاد فیبل 5 یا حداقل اوپوس 4.8 استفاده کنم و این سردردهایی که کیمی کیسه به من داد تو این 2 روز رو تجربه نکنم. خب بریم سراغ اون جایزه که اول ویدیو بهتون گفتم. ما هر هفته یه قرعه کشی انجام میدیم و به برنده اشتراک 1 ماهه کلاد پرو رو هدیه میدیم. حالا قرعه کشی به چه صورت هستش؟ از بین کسایی که توی ویدیوهایی که تو اون هفته منتشر شده، یعنی تو هر هفته هر ویدیویی که ما منتشر کردیم، از بین کسایی که زیر اون ویدیوها کامنت گذاشتن، 1 نفر رو انتخاب میکنیم و هدیه رو براش ارسال میکنیم. پس اگه میخواین داخل قرعه کشی شرکت کنید، حتما کامنت بذارید. اگه از ویدیو راضی بودید، اگه چیز جدیدی یاد گرفتید، حتما ویدیو رو لایک کنید و اگر کانال رو سابسکرایب نکردید، حتما روی دکمه سابسکرایب کلیک کنید، بعد روی زنگوله بزنید، روی آل نوتیفیکیشن بذارید که هم ویدیوهای جدیدی که میاد رو از دست ندین و همینطور آخر هر هفته جمعه ها من یک ویدیوی شورت میذارم معمولا، یا یک پست میذارم که برنده قرعه کشی اون هفته رو اعلام میکنم که اگه شما جزو برنده ها بودید سریع مطلع بشید و بتونیم با هم کانکت بشیم که هدیه رو به دستتون برسونیم. خب امیدوارم این ویدیو رو دوست داشته باشید و خیلی زود داخل ویدیوهای بعدی میبینمتون.